آریانا افغانستان، یگانه شبکه تلویزیونی ملی افغانها در خارج از کشور. هموطنان گرامی، دوستان نهایت ارجمند، یک بار دیگر در حضور شما قرار داریم و با تقدیم سلام و ابراز تمنیات قلبی، نگاه امروز دوشنبه 20 حمل سال 1397 شمسی برابر با 9 ماه اپریل سال 2018 میلادی را تقدیم حضورتان میکنیم. در آغاز طبق معمول بازتاب از روزنامه های خارجی تقدیم شما می گردد و در ادامه بخشی از تبصره های بعضی از روزنامه های داخلی را خدمت شما تقدیم می کنیم. در بخش روزنامه ها و جراید خارجی تبصره داریم از روزنامه ترکیه حریت و همچنان تبصره جالب دیگه داریم از روزنامه اسرائیلی ها آرتس، همچنان از دیلی تایمز یک مصاحبه پخش میکنیم که با عبدالسلام ضعیف سفیر سابق طالبان در پاکستان به عمل آورده، و در بخش روزنامه ها و جراید داخلی فقط از دو روزنامه تبصره های را خدمت شما تقدیم میکنیم، 8 صبح و آرمان ملی، و در بخش روزنامه ها و جراید خارجی بخش از مصاحبه حامد کرزی رئیس جمهور سابق افغانستان را با تلویزیون دولتی روسیه هم برای شما گرد آورده ایم. روزنامه حریت چاپ ترکیه در تبصره امروز خود نوشته است که طی چند ماه اخیر هزاران پناهجوی افغان وارد ترکیه شدند. این پناهجویان جهت رسیدن از سرحد به شهر ارزروم این مسیر را روسا پیاده طی نمودند. با نوشته روزنامه قابل یادآوری است که ترکیه یگانه کشوری نیست که پناهجویان افغان را به صورت اجباری از آن کشور اخراج می کند. در حدود 2 سال گذشته شماری از کشورهای اروپایی به شمول آلمان، نروژ، هلند و برخی دیگر کشورهای اروپایی نیز صدها پناهجوی افغان را به صورت اجباری از آن کشور اخراج کردند. حکومت آلمان قوانین را تصویب کرده که بر اساس آن روند اخراج پناهندگان که درخواستهایشان در آن کشور رد شده آسان شود. حریت به نقل از وزارت داخلی ترکیه اعلام میکند قرار است این کشور در حدود 600 پناهجوی غیر قانونی افغان را که در شرق این کشور زندگی می کنند اخراج نماید. این پناهجویان افغان که از طریق ایران وارد خاک ترکیه شدند تا پایان هفته جاری دوباره توسط یک طیاره چارتر به کابل انتقال داده خواهند شد. حریت می گوید به تعقیب تکمیل روند اخراج پناهجویان غیر قانونی در سایر ولایات ترکیه، روند اخراج پناهجویان در روزهای آینده سرعت بیشتر خواهد گرفت. روزنامه اسرائیلی ها آرتس در تبصره امروز خود تحت عنوان بن سلمان منبع اصلی نفاق فعلی بین سنی ها و شیعه های جهان می باشد می نویسد. با نوشته روزنامه اسرائیلی، بن سلمان بین اهل سنت و اهل تشیع شگاف عمیق ایجاد کرده است. ها آرتس در مطلب در مورد بن سلمان ولید عربستان سعودی روا می کند که این شخصیت سعودی به دلیل دشمنی با ایران عامل تشدید شکاف بین اهل سنت و تشیع شده است. نشریه در یادداشت به قلم شولمو آینری
نوشته است که محمد بن سلمان ولیعهد سعودی عامل است برای تشدید اختلافات بین شیعیان و سنی ها. سلمان با تشدید دشمنی با ایران باعث شده است تا بین این دو مذهب شگاف عمیق ایجاد کند. در بخش از این یادداشت آمده است: هرچند که تحرکات بن سلمان از جانب برخی کشورهای سنی مانند مصر، اردن و دولت دونالد ترامپ و همچنان بنیامین نتانیاهو در اسرائیل مورد حمایت قرار گرفته، اما اقدامات او موافقت نداشته است و همچنان این سوال وجود دارد که آیا رفتار ولیعهد سعودی می تواند به ثبات منطقه کمک کند؟ روزنامه ها آرتس اعلام می کند که دخالت نظامی سعودی ها در یمن باعث کشته شدن هزاران نفر و ایجاد فاجعه انسانی شده و میلیون ها یمنی را در معرض گرسنگی و نابودی قرار داده است. در بخش دیگر این یادداشت آمده است که قیام یک تعداد شاهزادگان با حمایت بخشی از اشخاص بانفوذ و عده ای از شیعه های سعودی که در نواحی شرقی این پادشاهی زندگی می کنند باعث سقوط این رژیم خواهد شد. و ما توجه می کنیم به مصاحبه ملا عبدالسلام ضعیف. ملا عبدالسلام ضعیف، سفیر سابق طالبان در اسلام آباد، در مصاحبه تلفنی با روزنامه دیلی تایمز گفته است پاکستان فشارهای خود را بر طالبان افزایش داده است. این مقام پیشین طالبان می افزاید که پاکستان همچنان برخی از رهبران ارشد طالبان را بازداشت کرده است، اما به گفته وی طالبان این گونه فشارهای پاکستان را نخواهند پذیرفت. ضعیف در مصاحبه تلفنی بر روزنامه دیلی تایمز گفته است پاکستان فشار بر طالبان را افزایش داده، اما آنان قبول نخواهند کرد آنچه که پاکستان می خواهد تا آنان انجام دهند. پاکستان برخی از رهبران ارشد طالبان را بازداشت کرده. درست زمانی که تلاش های در منطقه برای تشویق طالبان به میز گفتگو انجام می شود. ملا ضعیف در مصاحبه خود گفته است که طالبان با گفتگو با ایالات متحده آمریکا تنها می خواهند به بحران کنونی در افغانستان پایان بخشند و از طریق هیچ کشور دیگر به خصوص پاکستان و ایران حاضر به پایان جنگ در افغانستان نیستند. ضعیف گفت طالبان هیچ گونه معامله ای را از طریق کشوری نمی خواهند به شمول پاکستان و ایران. آنان اما می خواهند که مشکلات را با امریکا حل کنند بدون دخالت دیگران. به نوشته دیلی تایمز، ملا ضعیف در سال 2002 میلادی در پاکستان بازداشت و سپس برای چندین سال در زندان گوانتانامو از سوی امریکایی ها در بند نگه داشته شد و در سال 2005 میلادی آزاد شد و نامش در فهرست حراست‌گران گنجانیده شد و اما در سال 2010 میلادی از این فهرست حذف گردید. ضعیف به دیلی تایمز گفته است طالبان پیشنهاد برای پیوستن به نظام سیاسی را تا هنوز نپذیرفتند. تا کنون طالبان دولت کابل را یک دولت غیر قانونی میپندارند. دوم، به گفته ضعیف طالبان میخواهند افغانستان را از چنگ نیروهای اشغالگر آزاد کنند. آنان میخوان حکومت اسلامی در افغانستان اعلام شود. زمانی که ضعیف در مورد پیشنهاد غنی درباره شناخته شدن طالبان با عنوان یک حزب سیاسی پرسیده شد و در پاسخ گفت من باور دارم که دولت کابل مایل نیست اهداف طالبان را درک کند. برخی از رهبران طالبان باورمند هستند در قبال شناختن طالبان با عنوان یک قدرت سیاسی یک توطئه پنهانی وجود دارد. از همین رو آنان یعنی طالبان این پیشنهاد را نپذیرفتند. طالبان تقاضای هیچ کشوری را قبول نمی کنند به گفته ضعیف، مگر آنکه نیروهای خارجی افغانستان را ترک گویند. وی گفت که ایالات متحده هنوز مشغول ایجاد مشکلات برای طالبان و مردم افغانستان و منطقه است. ضعیف گفت واشنگتن باید از این مسئله، یعنی مسئله غرور آمیز، پرهیز کند و به گونه کلی از آوردن بی‌ثباتی بیشتر به منطقه و به خصوص در افغانستان جلوگیری نماید. وی گفت پس از آمدن ایالات متحده به افغانستان وضعیت منطقه بدتر شده است. حامد کرزی، رئیس جمهور سابق افغانستان، یک مصاحبه بسیار جالب انجام داده. این مصاحبه با تلویزیون
یا شبکه خبری ملی روسیه انجام شده. کرزای در بخش از مصاحبه خود گفت: من کاملا و به خوبی درک می کنم که اگر شما یعنی روسیه رابطه جدیدی با پاکستان و افغانستان ایجاد کنید، شما می توانید ما را کمک کنید. نه امریکا و نه بریتانیا نمی توانند به افغانستان کمک کنند. حامد کرزای فقط روسیه می تواند به افغانستان کمک کند گفت. امریکایی ها همه را فریب دادند. کرزای تصریح کرد نه بریتانیایی ها که ما آنها را چند بار از کشورمان بیرون انداخته ایم و نه امریکایی ها که 17 سال است ما را میکشند نمیتوانند به افغانستان کمک کنند، بلکه فقط روسیه میتواند. کرزای علاوه کرد ما آخرین مانع در مقابل تروریست ها هستیم. ما بالغ بر یک قرن و نیم است که با آنها به طور مداوم درگیر هستیم. رئیس جمهور سابق افغانستان گفت روسیه همواره به ما کمک کرده است. حتی هنگامی که نیروهایش به دعوت ببرک کارمل رئیس جمهور سابق افغانستان حمله کردند، ما مطمئنا در آن زمان با یکدیگر می جنگیدیم. اما شما روسیه اقدام به ساخت مدارس و شفاخانه ها در افغانستان کردید. رئیس جمهور سابق افغانستان همچنان خاطر نشان کرد. امریکایی ها هنگامی که میگویند گروه القاعده در نتیجه تهاجم روسیه به وجود آمده دروغ میگویند. آنها از جنگ استفاده کردند تا القاعده را در کمپ‌های نظامی پاکستان رشد دهند. کرزای گفت آنها میخواستند تنها ابرقدرت باشند و به این هدف رسیدند. آنها تنها میخواهند، به گفته کرزای، تنها ابرقدرت موجود باشند و این کار را کردند. اتحاد جماهیر شوروی سابق سقوط کرد و یک دلایلش جنگ افغانستان بود. رئیس جمهور سابق افغانستان همچنان از حضور امریکا در افغانستان انتقاد کرد و گفت هیچ چیز بدون اجازه آنها نمیتواند پرواز کند. آنها در کنار اردوی خودشان و نیروهای امنیتی و طیاره هایشان مزدوران در افغانستان دارند. کرزای گفت من تلاش کردم آنها را از کشورمان بیرون بیاندازم، اما شکست خوردم. کرزای توضیح داد که نمیداند هلیکوپترهایی که از آن بیگانگان است و امریکایی ها از آن استفاده میکنند، اما فضای هوایی افغانستان کاملا تحت کنترل امریکایی ها قرار دارد. کرزای ادامه داد هنگامی که امریکا با اعلام جنگ علیه طالبان پرداخت، او با ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه گفت یک مسئله اشتباه شروع به ظاهر شدن می باشد. کرزای گفت امریکایی ها در آن زمان همه را فریب دادند. این چه نوع جنگ با تروریسم است؟ طالبان سلاح‌هایشان را هرچی بیشتر می کنند و ما نمی توانیم بدون کمک روسیه با آنها مقابله کنیم، زیرا ما متوجه هستیم که طالبان از جانب پاکستان تقویت می شود و بخشی از این گروه از خارجی ها تشکیل شده است. کرزای رئیس جمهور سابق افغانستان ادامه داد امریکا اول از همه میلیاردها دلار به پاکستان تزریق کرده و بعد از آن اعلام کرد که هیچ روابط ویژه‌ای با این کشور ندارد. کرزای گفت امریکا تنها در پاسخ به درخواست‌های برای توزیع اقداماتش حملات خونسا مثل به منظور دفاع از ثبات در منطقه ارائه کرده است. او گفت که بعد از آن تصمیم به استعفا گرفت که به این نتیجه رسید افغانستان مورد سوء استفاده ایالات متحده امریکا قرار گرفته است. میریم به بخش روزنامه ها و جراید داخلی. روزنامه پرتیراژ 8 صبح در سرمقاله امروز خود به موضوع خیزش های میلیونی پشتون های آنسوی خط تحمیلی دیورن پرداخته و نوشته است گرد همایی معترضان جنبش حراست از پشتون ها در پشاور با استقبال کم نظیر اهالی خیبر پشتونخوا و مناطق قبیله نشین در آنسوی خط تحمیلی مواجه شد. خواست معترضان جنبش حراست از پشتونها پایان خشونت در مناطق پشتونشین پاکستان است. منظور پشتین جوان 24 ساله ای که جرقه این جنبش اعتراضی را آغاز کرد به این باور است که مناطق پشتونشین پاکستان در یک دهه اخیر قربانی انواع خشونت ها و مظالم بوده است که توسط اردوی پاکستان و متحدان آن اجرا می شود. بازداشت های خودسرانه، اعدام های بدون محاکمه،
و بدل شدن روستاهای مناطق قبیله نشین مرزی به میدان جنگ مصادیق این خشونت هاست. اجتصاب می گوید پس از سقوط حکومت طالبان در افغانستان نیروهای وابسته به این گروه به مناطق قبیله نشین آن سوی خط تحمیلی دیورند عقب نشینی کردند. رهبران طالبان پاکستانی هم که قبلا بخشی از امارت ملا محمد عمر بودند از هم قطاران افغانشان در مناطق قبایلی پذیرایی کردند و به کمک طالبان پاکستانی طالبان افغان و نیروهای فراری القاعده در مناطق قبیله نشین آنسوی خط تحمیلی کمپ های آموزشی و هسته های جلب و جذب و مراکز جمع‌آوری اعانه برای خود درست کردند. استقرار طالبان و القاعده در مناطق قبایلی، راه تیاره های بی پیلوت یا پرنده های مرگ امریکا را به این مناطق باز کرد. اشتصاب می گوید مردم عام مناطق قبیله نشین هم قربانی آسیب های جانبی و ناخواسته حملات پرنده های مرگ امریکایی شدند و هم طالبان پاکستانی کمپین کشتار در آن مناطق را برا انداختند. طالبان پاکستانی کمپین قتل عام ملاهای سنتی و سران قبایل را در مناطق قبیله نشین برا انداختند تا ساختار سنتی اجتماعی آن مناطق از بین برود و مناسبات قدرت به گونه‌ای شکل بگیرد که طالبان حرف اول را بزنند. این روند به گفته اجتصاب مورد حمایت اردو، نیروهای مذهبی و دستگاه‌های اطلاعاتی پاکستان هم بود. و اما آخرین تبصره روزنامه آرمان ملی است که در شماره امروز خود می نویسد: اظهارات مقام های کابل، گفتگو با صدر اعظم پاکستان در مورد برگشت عبدالرشید دوستم معاون اول رئیس جمهور به کابل نشان می دهد که آنها می خواهند برخلاف قوانین نافذ در کشور و به منظور تامین منافع شخصیشان وارد معامله با حکومت ترکیه که متهم به داعش پروری در منطقه است شوند. آرمان ملی در تبصره امروز خود الهام می کند چی نیاز است که رهبران ما به حکومت ترکیه که هزاران مخالف سیاسی از جمله معلمان را به زندان افگنده، دروازه های بیشتر مکاتب و رسانه ها را بسته و آزادی بیان را خفه کرده و متواصل به بدترین رفتار با زندانی ها می شود و در سالهای گذشته داعش را کمک کرده تا سرزمین های دور و نزدیک منطقه را آتش بزند و مردم را به قتل برساند امتیاز بدهند. آرمان ملی می افزاید که مقامات حکومت افغانستان باید ارزش های ملی و منافع مردم و کشورشان را مد نظر داشته باشند و کار نکنند که در پیشانیشان لکه خیانت ملی و ننگ نمایان شود. بر صورت دوستان ارجمند، هموطنان نهایت گرامی، از بخش روزنامه ها و جراید داخلی و خارجی میگذریم، میرسیم به صحبت اصلی برنامه امروز. تا جا که در هفته گذشته هم مروش صحبت کردم، باز هم تبصیر امروز به رفت آمد یا دید و بازدید های پاکستانی ها اختصاص دادیم. یک بار دیگر رفت آمد سران پاکستانی به افغانستان پس از تجربه یک دوره روابط سرد با سفر شاهد خاقان عباسی صدر اعظم پاکستان به کابل اثر گرفته شد. ارگ ریاست جمهوری افغانستان مدعی است که این سفر از اهمیت خوبی برخوردار است. مانند همیشه خوشبینانه ایشان تحلیل میکنند و آغاز گفتگوهای دولت با دولت را در عرصه مبارزه مهم میپندارند. گفتگوهای صلح و مسائل منطقه میتواند به گفته رهبران حکومت وحدت ملی راه را برای صلح دائمی در افغانستان باز کند. نفس گفتگوهای دو دولت که بر سر مسائل زیاده با یکدیگر اختلاف دارند و به خصوص اینکه یکی از این دولت ها متهم به دخالت در امور کشور همسایه خود است و جنگ را در این کشور حمایت می کند، بدون شک دارای اهمیت می تواند باشد. دولت افغانستان از 15 سال به این سو در حال گفتگو با سران پاکستان در محور همین مسائل می باشد. حداقل 4 صدر اعظم در طی این سالها در پاکستان تغییر کردند
اما محور و محتوای گفتگوهای دیپلماتیک افغانستان با این کشور هنوز بدون آن که به کوچکترین نتیجه رسیده باشد همچنان ادامه دارد. رجوع به کتاب اخیر دکتر رنگین دادفر اسپنتا. اسپنتا در کتاب خود می نویسد که با وجود مسافرت های مکرر، با وجود تماس های بیشمار، با وجود سفرهای گاه و بیگاه از هر دو طرف، در پایان 16 سال یا 15 سال یا 13 سال حکومت حامد کرزی کوچکترین دستاورد ما نداشته ایم. کتاب در مقابل شما افتاده و همه مستند است، یعنی در این مورد ضرورت نبوده که آقای اسپنتا چیزی را بیفزاید و یا چیزی را کاهش دهد. و منظور رمه از یادآوری نکات که در کتاب آقای اسپنتا از او تذکر رفته این نیست که ما بر کتاب گفته مردم تبلیغ کنم یا شما را تشویق کنم به یک کتاب بخرین، اما به عنوان یک سند معتبر این کتاب میتونه مورد استفاده قرار بگیره، مخصوصا در رابطه با روابط افغانستان و پاکستان. سیاست توأم با ترفند پاکستان، سیاست توأم با ترفند یعنی توطئه، سبوتاژ، نیرنگ و دسیسه. همیشه در روابط افغانستان و پاکستان به مشاهده رسیده، مخصوصا این که پاکستان با بعضی کارهای خود میخواهد هند تحریک کنه. حتی در آخرین انکشاف پاکستانی ها در صددن تا پای چین را که یقیناً با مخالفت امریکا مواجه خواهد شد به صحنه جنگ افغانستان وارد کنه. با توجه به اوضاع کنونی کشور میتوان گفت که همکنون روسا و امریکایی ها به صورت غیر مستقیم وارد یک رقابت سیاسی در افغانستان هستند و پاکستان میخواهد پای چین را هم به این رقابت بکشاند. با توجه به اینکه ماموریت ناتو در افغانستان از سال 2014 به این سو تحت نام ماموریت قاطع است و در تعلیم و تربیه نظامیان افغانستان همکاری می کند، بعید نیست که این رقابت سیاسی دوباره رنگ و بوی نظامی را به خود بگیرد که امریکا، روسیه، جمعچین در افغانستان یک حمام خون دیگری را برپا کنند. ما یک گزارش ویدیویی دارم. این گزارش ویدیویی مستقیما با این تبصره رابطه نداره، اما شما میتونین ترفند و نیرنگ و دسیسه پاکستان مشاهده کنین که با مجرد رسیدن خاقاقان عباسی یا خاقاقان عباسی به پاکستان در زمین پاکستان، ای باز چی یک بازی دیگه را شروع کرده. با هم میریم و این گزارش ویدیویی را از نزدیک تماشا میکنیم. با ما باشید. راه ابریشم یا یک کمربند و یک جاده امروز که از مرزهای کشور میگذشت، حالا تلاش ها جریان دارد تا این راه به داخل افغانستان توسعه پیدا کند. چینی ها که بیشتر روی این پروژه بزرگ اقتصادی سرمایه گذاری می کنند، طرحی را پیشنهاد کردند که بر بنیاد آن دهلیز اقتصادی بیجینگ و اسلام آباد به داخل افغانستان نیز گسترش یابد. تازه در گزارش سالانه شاخص‌های اقتصادی آسیا آمد است که دهلیز اقتصاد چین و پاکستان که شامل طرح ابتکاری یک کمربند و یک جاده است به افغانستان گسترش می‌یابد. در این گزارش همچنان آمده است که دهلیز اقتصادی چین و پاکستان زیر نام سپیک یک پروژه مهم است که زیر نام برنامه یک کمربند و یک جاده نه تنها زیر ساخت‌های محلی را تقویت می‌کند، بلکه سمت افغانستان گسترش می‌یابد. فقر را کاهش می‌دهد، گرایش هراس افغانی را از بین می‌برد و ایجادگر چشم‌انداز بهتر برای زندگی مردم محل می‌شود. هزینه این پروژه 50 میلیارد دلار برآورد شده که از سوی دومین اقتصاد بزرگ جهان یعنی چین پرداخته خواهد شد. در همین حال نخست وزیر پاکستان گفت است که چین می تواند نقش مهمی در توسعه اقتصادی جهانی بازی کند.
من فکر میکنم امروز همه در جهان پذیرفتند که چین توانایی متحد کردن و نزدیک ساختن مردمان این کره خاکی را دارد و آینده خوبی را برای همه فراهم میکند. ما مشتاقانه منتظر ارائه طرح‌های تازه رئیس جمهور چین در تجارت و اقتصاد جهانی هستیم. مسئولان در اتاق تجارت و صنایع ایکو خوشبینند و میگویند برنامه تازه میتواند برای همگرایی منطقه‌ای مؤثر باشد و همچنان آسیای میانه را به جنوب آسیا وصل کند. این طرحی است که هم به نفع ماست و هم به نفع چین است که سرمایه‌گذار ازی است و هم به نفع کشورهایی است که از این یک راه کمربند بهره گیری میکنند و این میتونه یک کمربند همگرایی منطقه‌ای باشد بین ما و کشورهای جنوب آسیا و کشورهای آسیای مرکزی و ما حتی یک کریدور بسیار قوی بین آسیای جنوبی و آسیای مرکزی را طوری که موقعیت جیو اکونومی که ما ایجاب میکنه میتونیم با استفاده از این راهی که ساخته شده این دو نقطه جدا از هم وصل کنیم. در این میان برخی آگاهان هم زیاد دید مثبت ندارند. میگویند برنامه تازه تا اندازه برای افغانستان خوب است، اما اگر راهبرد چینایی ها با آمریکایی ها و همچنان پاکستان با آمریکا در تقابل قرار گیرد، تأثیر آن بر افغانستان منفی است. فکر میکنم بر افغانستان خوب تا اندازه مفاد است، ولی اگر تچ کنه دو استراتژی کلان چینایی ها و آمریکایی ها و پاکستانی ها و آمریکایی ها و پروشیندی ها در افغانستان، افغانستان نه یک عکس العمل مثبت بلکه ما به صورت منفی خود دیدیم. آرزو دارم که دکتر سپهانی این چالش را به فرصت تبدیل بکنه و این فرصت را قبول بکنن و نه مانند که فرصت ما به چالش تبدیل شده. در غیر صورت هندی ها مانع چنین حرکت میشن. راه ابریشم پیشین که حالا نام یک جاده و یک کمربند را به خود گرفته، شامل راه آهن، جاده و مسیرهای دریایی می شود و این پروژه بزرگ نه تنها کشورهای منطقه را با هم وصل می کند، بل داد و ستد چندین قاره نیز از این طریق. ای کاش ما یک مملکت مستقل می بودیم. واضح است همچه پروژه های برای افغانستان حیاتی است، مخصوصا در 16 سال گذشته که هیچ کاری در آبادانی و در بهتر شدن زندگی مردم افغانستان صورت نگرفته. اما طوری که شما در گزارش هم دیدین، این مسئله در تقابل با خواستها و منافع امریکا قرار میگیره. قبلا امریکا مخالفت خود با تمدید راه ابریشم اعلام کرده بود و تحت شرایط حاضر نخواهد بود که این اجازه را به آقای غنی مخصوصا بتن که آقای غنی بتانه این پروژه را به ثمر برسانه یا این پروژه را بایش موافقت کنن. بر صورت از بد حادثه که این حال روز مردم افغانستان است و مشکلات خود هم دولت وحدت ملی افغانستان نه تنها در یک مورد دارند بلکه در ده ها یا بهتر است بگیم در صدها مورد داره که بدون استشاره و بدون دستور و بدون نظر ایالات متحده آمریکا هیچ کاری در افغانستان نمیتانه صورت بگیره، زیرا در تقابل با منافع آمریکا قرار میگیره و جمع منافع هند. از جانب پاکستان با این کار خود، یعنی با این عمل خود، میخواد با یک تیر دو نشان بزنه، هم هند تحریک کنه و هم امریکا را تحریک کنه و در نهایتش به گفته استاد مسعود که ای به ضرر افغانستان تمام خواهد شد. بازم میگم ای کاش ما یک کشور مستقل می بودیم. دولت افغانستان تا 15 سال چه در زمان آقای کرزی و چه حالا در سایه حکومت وحدت ملی خوشبین است که این گفتگوها، یعنی گفتگو با پاکستان، روزی به نتایج مطلوب خواهد رسید. البته نوع خوشبینی ها از زمان کرزی تا حکومت فعلی تفاوت های بیشماری را به نمایش میگذارد. کرزی فکر میکرد که دخالت های امریکا سبب شده است که تروریسم در منطقه همچنان به حیات خود ادامه دهد و گفتگوهای پاکستان به افغانستان به نتیجه نرسد. کرزی رای حل موزل جنگ و افرادگرایی را در منطقه و افغانستان در عدم مداخله امریکا سراغ میکرد، چیزی را که طالبان امروز مطالبه میکنند. اما حکومت وحدت ملی دیدگاه نسبتاً تازه را ارائه داده است. غنی که دوست دارد همه چیز را از نگاه خود
دو دو چار و به اصطلاح فرمول بندی کند، برای نخستین بار ادعا می کند که جنگ فعلی در افغانستان ریشه در مناسبات دو کشور دارد و این جنگ جنگ دو دولت است. غنی همچنان ادعا می کند که از 4 دهه به این سو جنگ اعلام ناشده میان پاکستان و افغانستان آغاز شده و تا زمانی که به این جنگ پایان داده نشود گفتگوهای صلح با طالبان نتیجه بخش نخواهد بود. پس که شما چنین میپندارید که گفتگوها با طالبان نتیجه بخش نخواهد بود، به چه دلیل یک بسته پیشنهادی توأم با امتیازات بیشمار را به طالبان ارائه کردید؟ به همین دلیل او در نخستین روزهای حکومتداری خود اعلام نمود که پس از این به جای طالبان با دولت پاکستان بر سر موضوع صلح وارد گفتگو می شود، که این حرکت رئیس جمهور افغانستان با استقبال گرم مردم افغانستان مواجه شد. یعنی که آقای غنی تفاوتش با آقای کرزی است که او می داند که دشمن مردم افغانستان پاکستان است و این پاکستان است که باید به پای میز مذاکره حاضر شود. این گفتگوها بدون آن که واقعا آغاز شده باشد، غنی مثل همیشه که دو دو یعنی 4 میشه یا بهتر است بگم دو دو تاهای خود را به فراموشی می سپارد، دوباره به سمت طالبان کشانده می شود و تمایل خود به گفتگو با این گروه سیاه دل سیاه زمین را اثر می گیرد. همین مواضع کودکانه، خودخواهانه و بلهوسانه و سردرگم کننده سبب شدند که پاکستانی ها متوجه ضعف های بزرگ دومین مغز متفکر جهان شوند و حتی او را رئیس دولت ضعیفتر از دولت کرزی تشخیص دهند. با باور پاکستانی ها غنی ضعف هایی داشت و دارد که زودتر می شود او را قانع کرد. آدم خوش باور است و هرگاه از او صفت و تعریف کنید، او هر پیشنهاد را که شما برایش ارائه دهید او قبول می کند. به نظر آنها، به نظر پاکستانی ها، کرزی حداقل حکومتی را اداره می کرد که قدرت به شکل در دست تنها خودش بود. ولی حالا چنین هم نیست و آقای غنی رقیب مهم در حکومت دارد، جناب رئیس قوه اجرائیه دکتر سیف عبدالله، که به اندازه خودش قدرت سیاسی را دوست دارد و قدرت سیاسی را از آن خود می داند. به همین دلیل نه گفتگوهای صلح با طالبان شکل گرفت و نه هم آقای غنی موافق شد که گفتگوهای دولت با دولت را آغاز کند و به اصطلاح به جنگ 40 ساله افغانستان و پاکستان پایان بخشد. تنها کار فوق‌العاده غنی ظرف 3 سال گذشته این بوده که پاکستان را جسورتر از گذشته به جان افغانستان ساخته است. این کشور حالا ضمن مداخله های آشکار و حمایت از ترورستان حریم هوایی افغانستان را با تیارات جنگی خود نقص می کند و به تلافی از شکست های پی در پی طالبان مناطق سرحدی را زیر هدف بم و راکت قرار می دهد. غنی خوشحال بود که بر اساس سیاست های واقع گرانه او جهان و به خصوص امریکا متوجه وخامت اوضاع در منطقه از ناحیه پاکستان شدند و فشارهای این کشورها پاکستان را هرچه بیشتر در منطقه و جهان به انزوا کشانده است. اما این سیاست های ظاهرا واقع گرایانه موجب شدند که پاکستان به روسیه، ایران و چین بیشتر از گذشته نزدیک شود. سیاست های غنی نه پاکستان را مهار کرد و نه به جنگ طالبان پایان بخشید. حالا که هم دور تازه از سفرهای حسن نیت میان دو کشور آغاز شده، هیچ امیدی برای بهبود وضعیت فعلی وجود ندارد. واقعیت تلخ این است که پاکستانی ها 10 تای مثل آقای غنی را در جیب های خود دارند. آنها با آسانی می توانند با دیپلماسی عمیق و نهادهای استخباراتی خطرناک خود حتی اطرافیان غنی را نیز به جان او بیندازند. مگر سخنان گیلانی ها، حامد گیلانی و اسحاق گیلانی نشان دهنده آن نیست که نزدیکترین متحدان غنی می توانند
تأمین کننده منافع پاکستان باشند نه منافع افغانستان. مسئله افغانستان و پاکستان با رفت آمد و به گفته مشاور پیشین شورای امنیت ملی دکتر اسپنتا با مهمانی دادن و خرد و خوراک و پله و چله و حل نمی شود. رفع این تنش ها به مدیریت و برنامه نیاز دارد که متاسفانه هنوز در محورهای پنجگانه سیاست های خارجی غنی بی پاسخ گذاشته شده اند. غنی فکر می کند با چند جمله کلیشه‌ای و پر از ارقام و اعداد نادرست می تواند به حل قضایای کشور موفق شود، در حالی که پاکستانی ها با پویایی های سیاست خارجی خود حتی امریکا را تحت فشار قرار می دهند. آنها می دانند که چگونه منافع خود را جستجو کنند و برای حامیان از دست رفته در نظام بین الملل گزینه های بدیل تدارک ببینند. آقای غنی و دستگاه سیاست خارجی افغانستان صد متاسفانه که هنوز بر سر تعارف مهمترین مسائل و مفاهیم در حیرت و سرگردانی به سر می برند. پنج حلقه سیاست خارجی ارک به شعر بی قافیه و شعار بی پشتوانه شبیه است که فقط به درد حفظ کردن محصلین علوم سیاسی و متقاضیان اخذ وظیفه در وزارت خارجه افغانستان می خورد. وزارتی که به یمن فرهمندی های آقای غنی فقط ساختمان مرمرین، فرنیچر نهایت زیبا و مفشن و برق و معذرت میخواهیم و باغ و علاچیق زیبا دارد. دوستان ارجمند، هموطنان گرامی، و در اینجا میرسیم به صحبت برنامه امروز. میریم به سراغ تلفن های شما دوستان و عزیزان. میخواهیم از شما بشنویم که چه گفتنی دارین، پیشنهاد دارین و یا ای که انتقاد دارین. تلویزیون آریانا افغانستان، بفرمایید. من بر شما سلام احترام تقدیم می کنم. تمام بینندگان میرسانم. مهربان هستین، خواهش میکنم بفرمایید. از شبکه موضوع پاکستان نشست یا آمدن میخوایم صحبت کنم، آمدن نخست وزیر پاکستان اصلا هیچ نتیجه نمیده. پاکستان از روزی که جدا شده، یعنی روی مسائل مذهبی نبوده، به می قسمی که دیورند، خط دیورند از افغانستان جدا شد، ایره انگلیس هم می فهمیم که ایره انگلیس جدا کرد و پاکستان بعد از همیشه حراس داشت از افغانستان، چون در اوائل ضعیف بود که مبادا افغانستانی خاک خود دوباره بگیره. اما بعدم که تقویه شد فهمید که افغانستان هیچ وقت خاک خود گرفته نمیتونه و هیچ وقت در مدت همی 70 سال استراتژی پاکستان هیچ وقت در مقابل افغانستان تغییر نکرده، هیچ وقت هم تغییر نمیکنه و فهمید که خاک خود گرفته نمیتونه. مسائل طالبا پیش آمد، از طالبا استفاده کرد و افغانستان واقعا در مستعمره پاکستان قرار گرفته بود و از طالبا افزارش بود و تمام کرنیل های تمامشان در وزیر اکبر خان اینجا زندگی میکردن. این چانس خوبی افتاد بر افغانستان که 9/11 پیش آمد و پاکستان طالب از بین رفت و اخراج شد. حالا پاکستان هیچ وقت استراتژی خود را تغییر نمیده، اما باید در این اواخر کمی به دوام تروریسم و تربیه تروریسم و فرستادن تروریسم در هندوستان و در افغانستان میپردازه و در این اواخر جامعه جهانی درک کرد، امریکا و ناتو درک کرد که ما تریلیون دلار مصرف کردیم، 32 بیلیون دلار مصرف کردیم و 1 تریلیون دلار در افغانستان مصرف کردیم، 32 یا 33 بیلیون دلار به پاکستان دادیم، همش به نتیجه بود. تا چی وقت اقتصاد امریکا هم ضعیف شد و این یک فشارها را بالای پاکستان آورد و در این وقت مناسبی بود که اگر ما رهبر صحیح می داشتیم مثل کرزای اشرف غنی واره انسان های بی تجربه که در سیاست بوی نمی برن، انسان های احمق را می داشتیم، باید از این وقت استفاده میکردن میگذاشتن این فشار و این نشستایی را که میکنن. این نشستا در حقیقت یک فریب، یک چالیست که یک پوینت برای پاکستان میده، پاکستان برای جامعه جهانی نشان میده که یعنی ما در بین بردن تروریسم با افغانستان متحد هستم و میخواهم دوباره امریکا را خاموش بسازه و جامعه جهانی را خاموش بسازه و جهان را خاموش بسازه و فشاری که بود که میگفتن که پاکستان به چیز سیاه کشانده میشه
بالستیسیا همیشه میخواد که خط سر آب بزنه. ما باید هیچ وقتی ما فکر نکنم که این نشست ها نتیجه بده و صلح را پاکستان در نظر داشته باشه. باید اینا همین قسمی که امریکا فشار آورده باید سر پاکستان فشار بیاید که کمک های خود بالای طالبا کم کنه. یکانه رایش اینیمیست. در این باره نظر جناب شما را زنده باشید. تشکر. درست است بلی من براتون موافق هستم. تلویزیون آریانا افغانستان بفرمایید. آقای مسکینیار عرض ادب می کنم. من برای شما سلام احترام تقدیم می کنم. بفرمایید. سلامت باشین آقای مسکینیار محترم. من امروز مخصوص از شما البته یک سوال دارم. خوش می کنم. سوال اول من است که ما با این شاهرای البته نه شما این آنانی که در افغانستان در ارکه قدرت نشستن با این شاهرای این اضافی و تقلبیشان میتونن پاکستان دوست خود بپندارن؟ یک این پاکستان است که شما خوبتر و بهتر میدونید که جنگ در افغانستان به نفع پاکستان است. پاکستان بیش از 6000 فابریکه کوچکی زوت آهن دارند. ذره داره به مواد اولیه آهن و آن تانکایی که از دوره اتحاد شوروی باقی ماند آخرین تیاره و تا لونا و اسکارت و ماشین 85000 اراده وسایل حکومت دکتر نجیب در خزینه در اکت پاکستان ریخته شد توسط همین گروه های چکچکی های دلاری مجاهدین قهرمانی که خانم تاچر ایجادش یا بلیر یا بوش و استخبارات امروز امریکا مجاهدین چکچکی های دلاری را دور ساخت در جاش دایی ساخت. با کدام طالب با کدام طالب ما مذاکره میکنیم؟ سوال اینجاست که طالب اگر دور میشود جایگزینش داییش است. باز ما بار دیگر 40 سال دیگر با دایش ما مذاکره کنیم. من فکر میکنم که ایجاد دایسازی فابریکاهای مزرعه میخواهیم خرسازی در افغانستان ایجاد مسجد و مدرسه تفکر مغزای گنده و پوسیده 1400 سال است که برای پیکره خونین افغانستان و جهان اسلام کودکان و اطفال ما در جای سواد و دانش فلسفه و ریاضی چیزایی را ما میاموزیم که برای ما جنت و دوزخ میپوشن و فرزندان کودکان امریکا با دایپر یا کاغذ ارکول تازه میشود بر ما در جاش مواد مخدره ترویج میشود. ما میتونیم جامعه را تغییر بدیم؟ هیچگاه. تا زمانی که امین پارلمان است، امین چهره های خونخوار است، امین تفکری کثافت افراطیت است، در افغانستان نفس راحت مردم ما نمیکشن. از این ابزار جنگی انگلیس و امریکا استفاده میکنن. جایگزینی از این قدرت را باید ما ضرورت داریم که دست امریکا در افغانستان کوتاه شود، از دست بردارن از این انفجار و انتیار و دایسازی و مدرسه های دینیشان. دیگر مردم افغانستان خسته شده. این بازی ها را امریکا را مردم شناخته و انگلیس و عربستان سعودی جنایتکار شتاب تاریخ هم مردم میشناسه که چی کار میکنه در افغانستان. ما شما تشکر سپاس گذاریم. زنده باشید. تشکر. من در یک مورد امرای شما موافق نیستم. اتر است که چرا امروز در جهان تنها دین اسلام نیست که ما مسلمان ها مسلمان هستیم و معتقد هستیم برزش های اسلامی. سایر ادیان هم هست. نه مثلا مسیحی هم هستن، یهودی هم هستن و حتی زردشتی ها و بعضی حتی بایی هایی که در ایران هستن یا سایر ادیان که هستن بودایی ها هستن. چرا در سایر ادیان همی استفاده صورت نمیگیره؟ مگر پیام خداوند بر سایر پیامبران کدام پیام متفاوت از پیام بود که به پیغمبر ما حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم فرستاده شده؟ نه خیرتون نیست. شما میفهمین که یک دلایل استفاده ابزاری از ادیان و بالاخص در قرن 20 و 21 از دین اسلام عدم آگاهی ما از دین. مسئله دوم است که همین خود فقر سواد و دانش سبب میشه تا ما به خرافات بپیوندیم. ما بارها گفتیم با هم براتون میگم که دین رابطه یک انسان با خدایش است. مگر یهود با خدا رابطه نداره؟ مگر عیسوی با خدا رابطه نداره؟ ای چی شد که در رابطه ما با خدا افراد و اشخاص پیدا شدن که به نام ملا و به نام ملاچه و به نام طالب و به نام القاعده فقط اینا از اندیشه های ما استفاده میکنن، از مغزهای ما استفاده میکنن؟ برای چی؟ برای اینکه امروز یک در کشورها از بدبختی و بیچارگی ما اونا هضم میبرن. پیشرفت و ثروتمند شدن و
ارتقای جامعهشان بستگی مستقیم به نادانی و جهالت ما داره. ای اوناستن که از جهالت ما استفاده میکنن. هرچه که ما شما بگوییم که ما خرافاتی نیستم، باز هم خرافاتی استیم. ای به اسلام کار نداره. ای در هر دین 100 سال 150 سال پیش برداشت مردم از سایر ادیان هم به می شکل بود. حالا من میفهم که یک مخصوصا کسایی که خدا پیش قراول یا پیش کسوت در مسائل دینی میدانن بر ما خورده میگیرن. یک از دلایلی که امروز جهان به این نتیجه رسیده که دین از سیاست جدا شوه امیست که نباید از منزگی و از پاکی دین در جهت رسیدن به اهداف شوم شیطانی جلوگیری شوه. یک از این استیلا و مستمر ساختن سایر کشورهاست. ای به این دلیل نیست که با اسلام کس مخالفت داره، ای به این دلیل است که چون سیاست کثیف است، سیاست گنده است، سیاست توهم دروغ داره، توهم ریا داره، بنابراین دین باید از سیاست جدا باشه. ما امیدوار هستیم که ما را به نام سکولار باز کافر و بیدین و دیگه و دیگه نگوید، نگه بگه اینا بر ما فرق نمیکنه. یک انسانی که به یک باور و به یک عقیده رسیده باشه او از این چیزها حراس هم نداره و لکوان مستقیم پخپل مکانیم. من هیچ وقت از آنچه که گفتیم شرم ندارم و از به او چیزی که باور و ایمان و عقیده دارم کس نمیتونه او را متزلزل بسازه. بنان این نظرم است که من خدمت شما ارائه کردم و این من فقط به جواب آنچه که آقای خراسانی گفتن در موردی که این دین اسلام سبب این کار شد. نه دین اسلام نشده، ما شدیم سبب این بدبختی ها. این ما بودیم در انتخاب خود اشتباه کردیم. تلویزیون آریان افغانستان بفرمایید. سلام علیکم. ما خدمت شما سلام احترام تقدیم میکنم. بفرمایید. سینیا دزلکومی تاسو افیاتینا. مرسی بسین. تشکر سین. ډیر تشکر سین. وړم چې یو څو وختنه نه یو څو شان تاسو سره شریک کړم. چره نه بفرمایید. اول دا چې دغه حالت چې افغانستان کې دی چې تاسو نیو مارشې دوی چې د حکومت په مقابل کې جنگي دي دا ګروپونه دا نه اوس پیدا شوې نه د روسانو وخت کې نه د نجیب وخت کې د شهید قهرمان داوود خان له وخت نه شروع شوې دي. او ده هغه وخت نه د دوی پښتوانه د دوی ځای د دوی ځاله پاکستان دی. او پاکستان همیشه پرابلم جوړوي مونږ ته. ده هغه وخت نه تر نن پورې کوښښ مېری سونه څنګه ځلمیان وواجل شو څومره تعلیم یافتگان په خپل په خور کې ترو شو دغه تنظیمو له خوانه. اما هغه وخت شرایط هم د سیو چیزینو ایون تعلیم یافتگان چې په غرب کې هم دغه تنظیمو ملاتړ وکړ دغه غش خاص شرایط و هغه وخت نو اوس چې دا حکومت دی بیا د سرم جنگ دی د کرزي سرم جنگ و د رباني سرم جنگ و چې د جنگ دی د اسلام او کفر و منځ کې زه نه پوهېږم چې دا څنګه خلک دي او دا زموږ حکومتونه ولې نه پوهېږي چې کار وکړي. خرابي خو به لري، کرزی هم خرابي لري، تا سره هم خرابي لري، خو دغه د افغانستان ملت څه جرم او ګناه یې کړی چې وژل کېږي؟ کوم درګاه ته لاړ شي؟ او ستاسو انګیرنه چې ده چې دا نیم کال چې پاتې دی د اشرف غني حکومت نه یاو کال پس له دې نه به څه پېښ شي؟ آیا داسې سړی تاسې ګوري چې جانشینی شي همدغه حکومت ته اصلاحات راوړي ښه به وي؟ دا وطن خو بیا یو خواته ځي چې هېڅوک پرې نه پوهېږي. هغه کرزي ډله خو تاسې ولیدې په دیارلس کال چې شی وکړ، هغه کسان یې چې په غارو کو پټ کړي وو امریکایانو ګردې وویسته، ګردونه یې ښاماران جوړ کړ، ګردونه یې مافیا اقتصادي جوړ کړ، اوس بیا همدغه دي. خوش میکنم، زنده باشین. ما بسیار به صورت زنده باشین، تشکر، مهربان هستین. ما والا آینده افغانستان بسیار بحرانی و بسیار تاریک و بسیار سیاه میبینم. گزارش های در چند روز گذشته پخش شد. یکی از این گزارش ها به نقل از منابع آگاه در سایت اسپوتنیک به نشر رسیده، مبنی بر این که خانم رولا غنی همسر رئیس جمهور افغانستان مخالف کاندید شدن اشرف غنی در انتخابات آینده است. نظر به مشکلات که ظاهرا گفتن که نظر به مشکلات یا مریضی که آید حال آقای غنی است. آقای غنی خو از مریضیش دو سال سه سال نمیشه، من به گذشته نمیرم، از جوانی از طفولیت تکلیف معده داشت و بالاخره او به سرطان تبدیل شد، اما به فضل و مرحمت خداوند که در جریان عملیات های که صورت گرفت این تا امروز زنده است و خداوند برای خانمشان برای اولادایشان همیشه
ایشان را زنده داشته باشد. هر کس برای فامیل خود، برای خانواده خود عزیز است. آقای غنی هم استثنا نیست یا مستثنا نیست. گپ یا اینجاست که من فکر میکنم برداشت ما ایست که آقای غنی برش از طرف امریکایی ها گفته شده که تو نباید خود کاندید کنی، خطر بیم بسیار زیاد میره که سرشته یا بهتر است بگویم که مسئله افغانستان امریکایی ها به سعودی ها سپرده باشن و از آن جایی که عربستان یا ابتکار حل اگر حل شود، ابتکار مسئله افغانستان امریکایی ها به سعودی ها و به سعودی ها که در نهایتش پاکستان هم شریک سعودی است به اینا سپرده شود و بعض تحرکات دیگه را که ما شما در کابل در 3-4 روز گذشته دیدیم، مثلا ملاقات صدراعظم پاکستان با گلبدین حکمتیار و بعض تحرکات دیگه را که حکمتیار در 2-3 ماه گذشته از خود بروز داده، قسم برداشت میشه که حکمتیار شاید انتخاب بعدی امریکا و عربستان سعودی باشه. و من قبلا هم براتون گفتم که گفته بودم که تمام مصارف گلبدین حکمتیار در کابل از روز که آمده توسط عربستان سعودی پرداخت میشه و از جانب دیگه سرمایه گذاری که طی سالهای متمادی سر گلبدین حکمتیار مخصوصا از طرف امریکا شده برگ روز شده که امروز از این آدم استفاده کنن. یکی از دلایل دیگه که حکمتیار طرف توجه امریکایی ها و سعودی ها قرار گرفته، چرخش 180 درجه ایش در مورد ایران است. حکمتیار که چندین سال در ایران زندگی کرد، حکمتیار که پس از اینکه به جمعیت اسلامی تسلیم شد توسط دکتر عبدالله، در اثر تقاضای دکتر عبدالله که یک فروان تیاره هلیکوپتر در اختیارش گذاشتن، از کولوب تاجکستان به ایران انتقال داده شد و سالهای متمادی ای در خدمت سازمان اطلاعات ایران بود و کمکای بیشمار را از جمهوری اسلامی ایران دریافت کرد. همه خبر داریم. چی شد که او حکمتیار که مهمان ایرانی ها بود به یک باره 180 درجه تغییر جهت میده و مخالفت خود با جمهوری اسلامی ایران اعلان میکنه، که هم کاملا مورد آنچه که یک از شرایط است که سعودی برش گذاشته، یعنی در بدل یا در ازای مصارفی که برات میکنیم و در ازایی که ما تو رو پس به قدرت میرسانیم، تو فقط یک سیاست ضد، یک موضع‌گیری ضد ایران باید بعد از این پیشه کنیم. بنان ما در این تحرکات و در این وقایع یا گزارش هایی را که در یک ماه گذاشته از نزدیک مشاهده میکنم و مطالعه میکنم، متاسفانه فکر میکنه با درد و دریغ که افغانستان یا مردم افغانستان چی؟ این کسایی که امروز در قدرت هستند به گفته اکثر خبرنگارا، روزنامه‌نگارا و مردم عادی افغانستان که کوچکترین یک خطر را که احساس کنند به تیارا سوار میشن، میرن میگروزن. اما من فکر میکنم مردم افغانستان با بسیار سیایی ها و تاریکی ها و روزهای بد دیگه مواجه خواهد شدند که امیدوار هستم ای برداشت ما درست نباشه. ای کاش ما در برداشت خود یا در توضیح برتان دادم اشتباه کنم، خدا کنم اشتباه کنم، اما برداشت ما اینه بود خدمت شما تقدیم کردم. تلویزیون آریانا افغانستان، بفرمایید. سلام، ببخشید که با ادامه صحبت شما درباره خوش میکنم صحبت خراسانی یک دو دقیقه وقت شما را میگیرم. بفرمایید. عرض شود خدمت شما که امروز تنها در دین اسلام نیست، در جهان مذاهب دیگه هم وجود داره مثل کریشن و یهود و غیره که اینا در مقابل از اینا عکس العمل نشان نمیتن. همین اسلام بود که چندین ممالک نجات داد از گیر کمونیستی، که این کمونیستی که 70 سال نگذشت و در 70 سال در گردن لینین لعنتی، لینین کمونیست لسپان افتاد و به سرکا کشانده شد و اکثر ممالکی که در استعمار کمونیست بود و کمونیست قاتل و کمونیست سلخوز و کلخوز که میلیون ها انسان از استالین کشت و بعدش هم
اینمی حالتی را که ما امروز در افغانستان داریم همش به خاطر اینمی کمونیستای لعنتی است که یکیشم آقای خراسانی است که یک حادث بود، یک حادث بود، متروان بود که هزاران زن بیوه ساخت و حالا میای از افغانستان صحبت میکنه، نمیشرمم خجالتم نمیکشه و درباره اسلام گپ میزنه، میگه در 1400 سال از 70 سال اگر تو کمونیست هستی 70 سال به گردن لنین خوب کیبل افتاد، لنین دادم اینا کشانده شد و این حالت را که شما آوردین، خود شما کمونیست ها بالای ما آوردین که 2 میلیون نفوذ ما را کشتین. ما اسلام است که امروز تمام جهان از اسلام حراس داره و پشت اسلام گرفته و این کسایی را که به وجود آورده این مسلمان ها نیستن، داعش اسلام نیست، داعش مسلمان نیست، چنانچه مسکینیار صاحب همه چیز را تشریح کردن، داعشی کسایی که افراط میکنن، اینا را ما مسلمان گفته نمیتونیم. اسلام، ما از اسلام درک نداریم، از اسلام معلومات نداریم، مثل طور انسان ها در کمونیست رفتن، کو کمونیستی که امروز از بین رفت و افشا شد و در گردن لنین کیبل افتاد، یک ذره خجالت بکش که در باره اسلام گپ میزنی. او کمونیست بیز ازاران زن تشکر بسر تشکر. تشکر زنده باشه. تلویزیون آریانا افغانستان بفرمایید. من بر شما سلام احترام تقدیم میکنم، بفرمایید. سپاس شما را سلام. زنده باشین. تشکر. بیننده ارجمند مسکینیار صاحب، شما میفهمید که سیاست های جهانی همیشه به رسیدن به مقصدش اجنتا و نفرهایی که سرش میخواه کار کنه که از اون مایی بگیره، او را اعتماد سازی میکنه به جهان. یکی از اون آدم ها آقای کرزی هست به شما، به خاطر حضی که مردم حال دیگه گول کمونست و این گپا را نمیخوره، باز دوباره به خاطر حضی به دامن یک قدرت دیگه خدا بندازی، بندازی که باز برای آینده ها تو بتانی یک قانون اساسی را تغییر بدی و فرض مثال بخوایی بیایی باز یک چند سال دیگه دستی نه مردم بشینی، نه او کار خلاص شده و مردم حال میفهمه، به خاطر حضی که حال فضای افغانستان فضای ابرقدرت های جهان گرفته، همه که زور خود در همون منطقه انداختن. من او چند روز پیش هم به شما عرض کردم که شما امروز همون لطف کردین گفتین که عربستان واقعا آل سرمایه گذاری خود به خاطر حضی که بتانه جلو ایران بگیره، یک کشور سنی مذهب که افغانستان است، اینا هم میتونه به بسیار زود چون احساسات جنگ 40 ساله دارن و تجربه جنگ دارن میتونه از این استفاده کنه و عریف خود از پای بکشه در جنگ دوامدار. همون رقم حالا آقای کرزی که به اتحاد شوروی رفت تشویق کرد روسا را، در اینجا نفع امریکایی هاست، بخواهن نخواهن اگر او روس پای خود را پیش کرد، شما بفهمین که افغانستان یک جبه همیشه از همون خاطر پاکستان آزاد میسازه و فشار 100% در مسئله طالبان میاره یک قوه نظامی مکمل یک دست سنی مذهب در همین منطقه باشه و جهادی های سابق هم کتیش پیوند میکنه، به خاطر که اروس هم تحت شوا و تحجید قرار داشته باشه که هر وقت بخوایی کتی تو حریف سابق هستیم باز ما جنگ دوام داد و اقتصاد شام امریکا پشت میکنه. چین از متوجه شدن که چین خودش داخل جنگ نمیخواه شود، همیشه کوشش میکنه برای پاکستان میخواه پایش بکشانه. بله بله، اینمی خودش یک تلک هست و چینایی ها فهمیدن که والا اگر ما در این داخل شدیم، چون داخل چین باز این حوصله را که امریکا برای جنگ های منطقوی بیا دارد در مقابل اقتصاد حرب و اسرائیل و امریکا، چین خود به خود از پای مفته با این سلاح ذروی شد، چون شما میبینید که جنگ سلاح ذروی بسیار به ندرت اگر در دنیا شروع شود در غیر حضو برای خود نابودی جهان است یا نمیخواین به این حساب شود. و پوتین بسیار هوشیار است، حال پوتین فقط هم یک راه را گرفته که بتانه در اطراف خود از این کشورهای عربی را مثل سوریه و یمن و یارا که کمک میکنه، امیال خودش از نگاه اقتصادی بسیار برش گران تمام میشه، بسیار زیاد برش در مسائل افغانستان پای. من فقط یک چیز میگم به دوستا و کسایی که میفهمن که شما امیال بسیار خوش باشین که امریکا در موجه هست، اگر نه تجزیه افغانستان بسیار ساده میشه، بسیار اینا امیال نفوس خدا بسیار یک چند تا کمونیست و یک چند تا هم طرفدارای جمعیت آقای کرده چکچکی که پیش انداختن
بپرسید. یک چیز دیگر هم شما باید با مردم تشریح کنید که سعی کنید پای ترکیه ضرور نبود که داخل شود در بله بله اون داخل شد دیگه الو کنفرانس سه جانبه تشکیل میده. بله خواهش میکنم. زنده باشم. تلویزیون آریانا افغانستان بفرمایید. آقای مسکین یار سلام میکنم. خدمت شما. من برای شما سلام میکنم تقدیم میکنم. بفرمایید سب در خدمت شما. یک جان عزیز تشکر از اینکه برای ما موقع میدید. خواهش میکنم. آقای مسکین یار مدام با ارتباط گفتی شما که اصلا دین در دین ما کدام نقص نیست چیزی که هست که متاسفانه علمای ما همین کارا را میکنن. در یک نکته که علما چپ باشن بینمی صورت قرار میگیره. ما بهترین مثال برتان میگم آقای مسکین یار در دین ما شما هست که میگه در زمینی که غرق شده باشه در اون نماز خوانده نمیتونید، مسجد آباد کرده نمیتونید، زراعت کرده نمیتونید و مرده کنه گور کرده نمیتونید. بزرگترین عالم دین ما که برهان الدین ربانی بوده در طبعه که زندهش زمین غرق کرد و مردهش تپه غرق کرد، یک عالم دین امروز سال صدای خدا نکشیده، یک عالم دین امروز صدای خدا نکشیده، شکمهایشان کلان کلاو کلاو زده دان کلشان چپ هستن. در یک مورد دیگه آقای بهترین مثال است که در دیگه ممالک وقتی که رئیس های جمهور میمرن تمام دارایی خود اون وقت مسلمان نیستن آقای مسکین یار. آبر رئیس جمهور هند خو خبر دارین امی عبدالکلام وقتی که فوت کرد بیچاره داراییش کلش $1,000 نمیشد. بله در دیگه ممالک در اکثر ممالک اینا تمام سرمایه خود برای بیت المال میتن، برای بیت المال میتن، برای بیت المال میتن، برای پوانتون میتن، برای یونیورسیتی میتن، برای یک کمک شده. امروز برهان الدین ربانی معاش ریاست جمهوری خود میگیره و از اون سال که رئیس سال بود از اون میگیره و از رد سایب امروز 3-4 معاش میگیره. آیا این اسلام است؟ علمای ما باز آدم که چیز بگه آقای مولا نیازی رو کسا آدم چیز بگه که شکم خود از نگاه اسلام من برشان میگم بیای کسی من بحث کنه چیزی حرام است. اون شکمی که مولا نیازی داره و حرام است. از نگاه اسلام وقتی که آدم عالم دین میشه غریبترین کل مردم کشور خود آدم باید باشه، خرابترین نان آدم باید بخوره، اما یا بهترین نان رو میخوره، بهترین زندگی رو میکنه، بهترین سرمایه رو غرق میکنه. و ما یقین داریم که برهان الدین ربانی روز ده دفعه زندهش میسوزه و در روز دنیا میسوزه و پس چیز میشه. همین علمایی که خود انتلیکچوال میگیره یکیش که میشه در تلویزیون بیاید همین باره بر من جواب بده. ما با یکی از یا گفت زدم و ولا نادر خانم ولا خود در تفه چیز کد ما چرا نداشته بودی و بگر او خود سلطان محمد خان خود باقیش کن در اونجا دفن بود پیش از او خود برام بردن در اونجا دفن کردن او خود غز نکنه بود. امیر خدمت شما در زنده باشن. تشکر بسیار. تشکر. تلویزیون آریانا افغانستان بفرمایید. بله سلام علیکم. من بر شما سلام احترام تقدیم میکنم. بفرمایید. من روفی صاحب از آلمان. روفی صاحب سلام علیکم. روفی صاحب خوب هستین؟ از آلمان زنگ زدم. ببخشید آقای مسکین ما با قسمت صحبت دوستان شما بگویم که یعنی واقعا شما قسمی که فرمودید یعنی در اینجا دین هیچ مقصر نیست. یگانه چیزی که مسئله افغانستان است یا در این کشورهای اسلامی که از فیلند کیدمی چند سالی که از یعنی پیدا شده یعنی یگانه چیزی که ما به نظر ما مسئله فقر و بدبختی هم قسمه که شما فرمودید یعنی فقر و بدبختی و بیچارگی است. سابقه یعنی کشورهای غربی وقتی که میخواستن یک کشور یعنی مستعمره خود بسازن یعنی دو کشور عمله میکردن یا اونجا میوردن اورا به اصلاح زیر اثر یا تصرف خود میوردن. آلی بسیار کار ساده است. یعنی در این کشورهای اسلامی که من میبینم یعنی در افغانستان و پاکستان و سوریه و نمیفهمده یمن و حتی آلی آهسته آهسته در سعودی عرب هم این مشکلات یعنی ریشه دوانده. یعنی مردم پول میتن یعنی بسیار ارزان این درشان کنم قیمت تمام نمیشه یعنی خود توسط خود کشورشان توسط خود از این مردم ارزان میبرن. یعنی مسئله فقر است، مسئله بیچارگی است و اینا یک طرف مسئله فقر است و طرف دیگر یعنی یا علم و دانش و فهم ایش ندارن و اصلا در ایش مسائل اینا فکر نمی کنند که آیا این همی پولی را که ما میگیریم و اینا ما را میگیریم که شما بگیرین این کشورتان یا تخریب کنین یا پل و پلچکش یا مکتبش. آره شما میبینین آقای مسکینیار این همی اکمتی ها را شما یاد کردین، این همی بدبختی که یعنی چند سال در پاکستانی تیر کرده به نام یک کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله شما ببینید که تمام افغانستانی تباه کرد و تمام کاری را که برای ای آیسای یا امریکایی دستور میداد پول میداد
پول میداد، بدون دپاید از اینکه دستور میداد برش پول میدادن که تو وظیفه بده امی کسایی را که برای دفعانستان چیز پول و پشتت که از این از برگو برن. شما باهم کنین آقای مسکینیان، من در پاکستان رفتم و دیدم در این کمپ بابو، شما ببینین مردم در اونجا زندگی میکدن که اگر اون را $10 میدادی، اگر میگفتی برو ده مکتب دفعانستان از بین ببر یا از بین ببر، بخاطر دادر، بخاطر که فقر بود، بدبختی بود و بیچارگی بود. اون همه یک بچه ها و یک بچه ها که یعنی بودن امی ربانی یا امی فامیل گیلانی یا کدام شما برای شما بگم کسایی که در انتظار ربانی قرار داشتن، یعنی اما مردم افغانستان استفاده کردن. و دیگه این که من سر سیاست خارجی افغانستان، آقای مسکینا، من به این کشور از کن هیچ یک دیپلومات رو نمیبینم که سیاست خارجی رو بازی کنه. سیاست خارجی افغانستان هر کس که از یک چند تعداد مدیده، شما به طور مثال برای شما میگم، شما بچه آجی قدیر یاری که در جلال آباد هست، اگر شما از اینمی پرسان کنید این سن فیازده مکتب نخوانده و شما یالای شما ببینید که سیاست خارجی افغانستانی بازی میکنه. یا ببینید عبدالرشید دوستم، یک کسی بود آقای مسکینیار که در مزار یعنی سپاه قلا بود، بله خبر دارم، و این به سطح پیل جنرالی رسیده. شما اگر متوجه شده باشید اصلا اون خط خانده نمیتونه و اون را برای در پیشتارش یک نفر باید دکته کنه و برای بگه که معاون رئیس جمهور آمد که چی باید بگه. درسته، تا زمانه که ما دیپلومات های شما پاکستان، اما هیچ وقت دیپلومات های پاکستان با افغانستان هیچ وقت ما مقایسه نمیتونیم. ما 5 سال یا 10 سال آینده خدا سر یک موضوع یا اونا فکر میکنن و میبینن که چی باید بکنن و چی باید کار کنن در مقابل. اما شما ببینید که در ظرف یک ماه وقتی که نماینده پاکستان رب به ملل متحد و از اونجا در امریکا رفت، ببینید 180 درجه امریکا تغییر کرد و سیاستش هم تغییر کرد. و اینجا ما افغانا که آقای کرزی است و این اشرف غنی است و این اشخاص افرادی که از این طرف فروخته شده است و از طرف دیگر کینیا هیچ قاموس دیپلماسی را نمیفهمند. شما ببینید که یک فشار جهانی سر پاکستان آمد و گفتن که حتی نزدیک به تحریم اقتصادی شده بود. در اینجا برای نماینده امریکا که در افغانستان آمده بود در اینجا گفتن که ما میتونیم خود ما خود افغانا با این سال را پیش ببرن و از جانب خود دولت افغانستان باید پیش برده شود. و این رفت این گزارش پر داره دوباره برای امریکایی داد و امریکایی یک بار تغییر کرد و اعلان دوستی برای پاکستان کرد. متاسفانه بله. تشکر بله. آیا شما ببینین آقای مسکینیان که اینمی آمد کرزای چند روز پیش به خاطر شورای یک جلسه که از طرف نظامیه روسیه بله مسکو رفته بود، شما ببینید که در مقایی چی سیاست دوزی میکنه. اصلا من نمیفهم کینیا رو کی به اونجا روان میکنه و هر کسی که روان میکنه باید جاده باشه و اینا برخلاف منافع ملی افغانستان صحبت میکنن آقای مسکینیان و در ضمن به خاطر منافع پاکستانی ها صحبت میکنن. این به یک قسمی سیاست نمیشه که ما از یک طرف ما دست به طرف امریکایی ها دراز کردیم و تمام مصارف ما را امریکایی ها میتن و این رفتن خودش در شوروی ها امریکایی ها میتن. ببینید که چه قسم به خاطر منافع کشورهای غربی این به خاطر کشورهای همسایه یعنی پاکستان صحبت میکنه و این کارهای را به خاطر از این میکنه که یعنی از امریکایی ها دست شیشته و آن به خاطر از این که همین سیاست تغییر کردن باید یکی از کشورهای که یعنی قدرتمند است باید در کلی خود داشته باشه تا بتانه اگر امکان کاندیدات آینده ریاست جمهوری شود یعنی این خود کاندید کنه تا بتانه که از طرف روسیه امایه شود. تشکر. شما گفتن که اکمت جان من فکر میکنم که سال جاری را یعنی 2018 را یک سال بسیار بد در افغانستان میبینم و خاطر از این که انقریب اگر آقای دوستم این آمد در کابل، شما ببینید که چی خانه جنگی در افغانستان شروع خواهد شد
و این دو نفره که حکمتیار و دوستان با هم روبرو شد ایش و با هم با یک تفاهم ندرسد و ایل با یک نظر نسد و امکان داره که یک جنگ داخلی دوباره دوان زنده باشین. تشکر زنده باشین. خب بینیدارش من و وطنان گرامی وقت برنامه من پوران چی که اینه ده دقیقه هم گذاشته، انشاءالله فردا بازم در حضور شما خواهم بود. براتون اوقات خوش میخواهیم تا دیدار دیگر در یک روز دیگر و با یک نگاه دیگر. خداوند یار و یاور همه ایتان.